یک بخشی از جواب شما مربوط به لحن سوال پرسیدنتونه. پس در اصل چیزی که در هوش مصنوعی برای ما جذابه جوابی که میده نیست. دقت بکنید. جذابیت هوش مصنوعی اینجاست که تصمیم میگیره و یک جواب قاطع میده، حتی به غلط. تصمیم بگیره یک جایی، یک آره مطمئن یا یه نه متقن به من بگه و من خیالم راحت بشه. جنگ با هوش مصنوعی ندارم، میدونم خیلی جاها به درد میخوره. میخوام ازش به یک باگی برسم که ما آدم ها داریم. ما تو ترید دقیقا همین مشکل رو داریم. کار دیگه با هوش مصنوعی ندارم. مثلا دارم ترید میکنم فلانجا میلنگه، مثال من یک بار بعد رو این فکر کنم، تمرکز کنم روش، فکر کنم این یا درسته یا غلطه. دونه دونه اینا رو باید بررسی کنید. متمرکز شید در کسری از ثانیه. متمرکز بشید، جواب بدید، جواب دادید، تمام. خب عرض سلام خدمت همگی. بریم سر اصل موضوع. کانال تلگرام رو حتما داشته باشید، اینستاگرام رو حتما داشته باشید، استوریامون هم ببینید، چون چیزایی که میگیم اونجا متفاوته. اعلان هامون رو حالا در مورد مسائل مختلف اونجا میگیم. خب موضوع امروز، آقا چرا هوش مصنوعی برای ما جذابه؟ خود من خیلی ازش استفاده میکنم، حالا چه در بحث فنی، در کارهایی که دارم در روزمره، تو ترید نه، ولی در جاهای دیگه، چه حتی خیلی باحال دیگه، همه باش حرف میزنیم، حتی مثل یک روانشناس خودم خیلی موقع باش صحبت میکنم. چرا برای ما جذابه؟ چیش جذابه؟ چی کار داره میکنه؟ خب ببینید، یه چیزی رو امتحان بکنید. شما با هوش مصنوعی یک بخشی از جواب شما مربوط به لحن سوال پرسیدنتونه. امتحان بکنید. یه سوال رو در 2 تا هوش مصنوعی بپرسید، جواب متفاوتی بهتون میده. حتی تو یه دونه هوش مصنوعی با لحن متفاوت اگر ازش سوال بپرسید پاسخش عوض میشه. این یعنی چی؟ اینو به احتمال زیاد ما میدونیم. چرا؟ چون اون داره میره یک دیتایی رو نگاه میکنه، به یک چیزی میرسه. قدیم که هوش مصنوعی نبود ما چیکار میکردیم؟ ما میرفتیم سرچ میکردیم، دیتایی رو میدیدیم، به نتیجه میرسیدیم. برای همین جوابش فرق میکنه. پس در اصل چیزی که در هوش مصنوعی برای ما جذابه جوابی که میده نیست. دقت بکنید. جذابیت هوش مصنوعی اینجاست که تصمیم میگیره و یک جواب قاطع میده، حتی به غلط. درسته؟ پس الزاماً درست تصمیم نمیگیره. پس چرا برای ما جذابه؟ چون ما مشکلمون با مسئولیت تصمیمیه که میگیریم. من میخوام یک کسی بیاد برای من تصمیم بگیره، یک جایی، یک آره مطمئن یا یه نه متقن به من بگه و من خیالم راحت بشه. هوش مصنوعی داره اینو حل میکنه. خب جنگ با هوش مصنوعی ندارم، میدونم خیلی جاها به درد میخوره. میخوام ازش به یک باگی برسم که ما آدم ها داریم. پس مشکل اصلی ما این تصمیم گیریه و مسئولیتشه. برای همین دنبال اینیم، حتی ما تو مشورت با بقیه در مورد کارهامون، یا دنبال اینیم یکی تاییدمون کنه، یا دنبال اینیم یکی یه چیزی بگه، دنبال اون آره یا نه ایم. سالها پیش یه استادی داشتیم، دکتر علی قصاب، همیشه به من میگفت شاید من آدم خوبی برای مشورت نباشم. چرا؟ درس بودا. میگفت چون من نمیام به یکی بگم آره یا نه، من بهش دیتا میدم، خودش باید تصمیم بگیره. درس مدل مشورت درست اینه. اما دقت بکنید، ما حتی در زندگی روزمره و کارهایی که داریم، من وقتی با یکی مشورت میکنیم آخرش میخوایم بگیم خب به نظر تو این کارو بکنم یا تو بودی چی کار میکردی؟ اصلا این غلطه دیگه، سوال غلطیه. پس ما مشکلمون در بحث مسئولیت تصمیم گیریه. خب حالا بیایم تو ترید. ما تو ترید دقیقاً همین مشکل رو داریم. کار دیگه با هوش مصنوعی ندارم. در ترید شاید وقتی ضرر میکنیم خود ضرر ما رو زیاد اذیت نمیکنه. مشکل اصلی همه اینجاست که درست تصمیم گرفتم، من اشتباه کردم، من اشتباه نکردم. ببین یعنی این بیشتر داره اذیت میکنه. شما اگه یه جایی بدونی که آقا درست گرفتی متضرر شدی، خب تکلیفت روشنه، میری یه کاری میکنی، یا سیستم تو انقدر قبول داری میگه خب اوکی جبران میشه، نداری میری یه کار دیگه میکنی. اینجا الان موضوع من نیست، نمیخوام در موردش صحبت بکنم. پس ببین اونجا من یه گیری دارم روی اون مسئولیت تصمیم گیریه. درسته؟ خب حالا چه بکنیم؟ اول بفهمیم یه همچین مشکلی وجود داره. این خیلی مهمه که درکش بکنیم. بعد ما باید مدیریت بحران و تصمیم گیری درست رو یاد بگیریم. این یه بخشیش از تجربه میاد. من باید تجربه کنم،
به اون شرایط یکم عادت بکنم. یک بخشیش از علم به این میاد که من از قبل خودم آماده کنم و بدونم که وقتی دارم کار میکنم هول میشم، ضرر کردم، میترسم، شک میکنم. بازار که هیچ وقت کاملا واضح نیستش، که اصلا بازار هیچ وقت موقعیت تکراری نداره. خب شک میکنم، یه چیزی میبینم، گیج میشم، هزار تا چیز دیگه تو مغز من هست، اون روز حالم خوبه یا حالم بده اصلا. درسته؟ پس یکی این که من خودم آماده کنم، اینا رو میدونم، اینا رو از قبل بدونم، حواسم باشه. یک بحث دیگه که خیلی مهمه، بچه ها تامنیلش رو بذارن. من قبلا یه ویدیو داشتم، داستان سرایی نکنید. ببینید ما باید ذهنمون رو مرتب کنیم. اون داستان سرایی دقیقاً مشکلیه که باعث میشه من در لحظه نتونم تصمیم درست در زمان مناسب بگیرم. یه روز به یکی وقت بدی شاید خیلی قشنگ میتونه تصمیم بگیره. خب کوتاه بگم خلاصه، یه چیزی که خیلی مهمه، روی دیپازیتی که در حسابتون هست بدون کار اضافه میتونید سود روز شمار بگیرید. تشریف ببرید تو کابین معاملاتیتون، لینک های سایت در کپشن هست، توضیحاتشو ببینید و یقینا ازش استفاده کنید. ببینید این زمانش هم مهمه. خیلی مثال اینجوری زدم، حالا چیزی که الان تو ذهنمه بگم، اجکت کردن خلبان تو جنگنده باز. 10 بار اینو گفتم چون بعدهای مختلفی داره. ببینید یک خلبان جنگنده اجکت بکنه به این سادگی نیست. مهرهای کمر و گردنش آسیب می‌بینه، معلوم نیست رو هوا بزننش، کجا داره میاد رو زمین و هزار تا داستان دیگه. پس به این راحتی نیست اجکت بکنه. فکر کنید که ریسک فریه این ور دیگه، اجکت میکنه راحت. از اون ور اجکت نکنه، هواپیما وقتی دچار مشکل شده زاویه درستی باید اجکت بکنه، به سمت پایین اجکت کنه، داستان میشه. اگه صدمه به هواپیما زیاد بشه امکان داره بخش اجکت سیت کار نکنه و هزار تا داستان، ارتفاع درست رو از دست بده برای اجکت. ببین پس هم این برش خطره هم اون برش خطره. یک زمان مناسبی هم وجود داره که این باید صدمه به هواپیما رو آنالیز بکنه و به این نتیجه برسه بکنم این کارو یا نکنم این کارو، جدا از اینکه هواپیما از دست میره و هزار تا داستان دیگه. ببین پس ما هم اینو میخوایم، ما ذهنمون رو باید مرتب کنیم، داستان سرایی نکنیم. ذهن مرتب یعنی چی؟ 3 تا سوال همزمان تو ذهنت یا 2 تا سوال همزمان تو ذهنت، هی میپرسی، هی برمیگردی اول، هی دوباره میپرسی، هی بعد دوباره میگردی اول، یا به این شک میکنی یا به اون. یک موضوع رو باید یاد بگیرید برای مدیریت بحران. یه موضوعی رو مثلا دارم ترید میکنم فلانجا میلنگه، مثال من یک بار بعد رو این فکر کنم، تمرکز کنم روش، فکر کنم این یا درسته یا غلطه. نه اینکه اینو فکر کردم یا درسته یا غلطه، مثلا میگم میگیرم مثلا یا نمیگیرم فرقی نداره، بعد میرم جلو، بعد دوباره برمیگردم نکنه این درسته یا غلطه. خب یه بار روش فکر کردی دیگه. اینو تمرین بکنید که در مدیریت بحران بتونید روی یک موضوع، روی یک سوال، چون معمولا ما مشکلمون اینه که چند تا سوال با هم وجود داره دیگه، اینو شک دارم بگیرم نگیرم چی، سیستم جواب میده، ته دل به سیستم شک کردم، هزار تا مشکل دیگه. دونه دونه اینا رو باید بررسی کنید. متمرکز شید در کسری از ثانیه، متمرکز بشید، جواب بدید، جواب دادید، تمام. همیشه هم مشکل از اینه که شخص میره دوباره برمیگرده روی این سوال، اولش به این نتیجه رسیده اینو نگیرم، بعد یه ذره بازار میره بالا شک میکنه میگیره. خب تو اولش مگه به این نتیجه نرسیدی اینو نگیری؟ دیگه برای چی داری میگیری؟ چرا؟ چون این نظمه در فکرش وجود نداره. و از اون ور داستان سرایی رو هم که در اون فیلم برید مجدد نگاه بکنید، اون کار رو نکنید. خلاصش کنم، ذهنتون رو مرتب بکنید و یاد بگیرید در لحظه در زمان درست تصمیم درست بگیرید. این میشه تصمیم گیری مدیریت بحران. همین، طولانیش نکنم، بهش فکر بکنید، این خیلی موضوع مهمیه. ممنون که وقت گذاشتین. خداحافظ.